سلام عزیزای دلم. امروز میخوام قلی ماهی با سبزی خشک میخوام درست کنم، نه با سبزی تر. اینم پیازمه، داخل قابلمه گذاشتم تو کلا تف بخوره و سبک بشه و به حالت طلایی در بیاد. اینم از ماهی من زمین کنه، بهترین ماهی، خار نداره، واقعا فقط فیله است، خیلی خوشمزه. اینم ادویه کاملمه، از پودر سیر، پودر زنجبیل، پودر لیمو، زردچوبه، ادویه کاری، ادویه مخصوص ماهی که برای قلی است، فلفل، لیمو عمانی و پودر لیمو، دارچین، فلفل سیاه، فلفل قرمز، اینا رو من گذاشتم. اینم سبزی که خودم الان خیسش کردم که گذاشتم، هرچی مثلا خاک یه چیزی داشته باشه از بین بره. تمر هندی، سیر، روغن، رب گوجه و یه خورده سبزی شنبلیله برای معطر بودن قلیه. واقعا خیلی خوشمزه است. برای تفت خوردنه تفتش میدم. وقتی تفت بخوره روغن بهش اضافه میکنم و بعدش سبزی بهش اضافه میکنم و تفتش میدم. روغنم رو بهش اضافه کردم، میذارم یه خورده سبک‌تر و طلایی‌تر بشه. منتظر میمونم که وقتی اگه میخوای قلیت خیلی خوشمزه در بیاد، این پیشنهاد رو میکنم که من ازش لذت میبرم و اینکه اولین چیزی که تو قلی خوشمزهش میکنه همین پیازشه. باید تفت بخوره کلا و سبک‌تر بشه. و بعد سبزی ماهی الان یه نکته‌ای که داره، الان بهتون میگم که چیکار میکنیم برای سبزی ماهی خشک، نه تر، خشک. اگه میخوان قلیتون حالت سیاهی داشته باشه، قلی سیاه بهش میگن، خب باید پیازتون خیلی تفت بخوره، نه اینکه بسوزه، نه تفتش بدیم طلایی بشه کامل. و سبزی که بهش اضافه میکنم خب تفتش میدم، نه زیاد، چون اگه زیاد تفتش بدی با پیاز تلخ میشه، قلیتو خراب میکنه. سبزی خشک چیزی که داره زیاد تفت نمیخواد، مثل سبزی تر نیست. چرا؟ چون خشکه، طعمش میره و یک رگ تلخی به قلیمون میده، خرابش میکنه. الان نگاه کنین پیازم داره طلایی میشه. پیازم که طلایی تر شد من سبزیمو بهش اضافه میکنم. نگاه کنین عزیزانم، طلایی شد پیازم. من الان سبزیامو بهش اضافه میکنم و یه خورده تفتش میدم، زیاد نه، یه خورده. سبزیامو بهش اضافه کردم، یه خورده تفتش میدم. به چه بویی داره! من عاشق این بوام، واقعا با آدم یه حس حال خودشو میده، لذت میبرم ازش. صداشو بشنوین. یه خورده تفتش میدم سبزیمو، زیاد نه، یه خورده. این سیرمه، کلن رندش کردم. البته من از قبل اینا رو میذارم توی یخچال شیشه، یه خورده روغنش روش میذارم که خراب نشه سیرم. من اول کار سیر اضافه میکنم به پیاز و سبزی، تفتش میدم باش. نگاه کنیم سبک شد. الان میام چیکار میکنم؟ ادویه هامو که آماده کردم بهش اضافه میکنم. الان اینا رو با هم دیگه میکس میکنم. میکسی کردم. الان یه قاشق نصفی بهش گوجه اضافه میکنم. گوجه‌مو بهش اضافه کردم. دوباره میکسش میکنم، ولی با شاله ملایم، چون اگه
شلمون زیاد باشه سبزیمون میسوزه، برای تلخی به سبزیمون میده و قلیمون رو خراب میکنه. یه خورده که از بوی رکگوجه و رنگش تغییر کرد، من چیکار میکنم؟ میام ماهی ها که از قبل شستم و نمک زدم، یه خورده سرکه آبلیمو اگه داشته باشین بهش بزنید، حدود 1 ساعت و نیم باشه. بعد میشورم، بعد دوباره میذارم توی قلیه‌ای که میخوام درست کنم که قلیه هم دومزه بشه. نگاه کنید عزیزای دلم، کلا رنگ رکگوجه‌م هم عوض شد. اینجا یه نکته‌ایه که من بهتون نگفتم، اگه میخوام قلیه‌تون روش سیاه باشه، قرمز نباشه، باید رکگوجه رو درست حسابی تفتش بدیم، نه اینکه به سوزه، در حد تر دادنی که حالت قهوه‌ای در بیاد. نگاه کنین الان قهوه‌ای شد. الان ماهی‌ها رو بهش اضافه می‌کنم. اول حشو رو می‌ذارم کنار کلا که زیرش خالی باشه. میام ماهی‌هامو توش می‌چینم. دوباره حشوهامو رو روی ماهی میذارم و میچینم. با شعله ملایم ماهیمون له نشه و نچسبه به دیگم. میذارم یه خورده تخت بخوره، دوباره واروش میکنم یا روی همون سمت شکمی میذارم، مثلا رو کمریه رو شکمی میذارم یه خورده تخت بخوره. واروش کردم رو شکم یه خورده تخت بخوره. اینا هم که گذاشتم بچه ماهی ها یه خورده ماهیه خیلی خوشمزه، گذاشتمشون که اینجا بپزه و برشته بشه. الان میرم تمر هندیمو آماده میکنم. تمر هندیمو بهش اضافه کردم، کلن میزنم با تمر هندی جا بیفته و طعم بگیره ماهی و خوشمزه بشه. واقعا جاتون سبز، واقعا قلیه خیلی خوشمزه‌ایه. نگاه کنین بچه ها، روغنم که الان پز داد بالا، هنوز نپخته هستا، بذار بپزه بیشتر معلوم میشه. نگاه کن روغن من الان بالا حالت سیاهی داره، قرمز نیست سیاهه. خیلی هم داره قول میخوره. نگاه کنین روغنی که اومد بالا، به به چقدر خوشمزه. امیدوارم این غذا رو درست کنین، لذتشو ببرین. چه بویی داره الان اینجا. من الان تو حیاط نشستم، صدای گنجشکار حالا نمیدونم میشنوین یا نه، ولی واقعا لذت بخشه، خیلی لذت بخشه. اینجا من یه قاشق دیگه سیر بهش اضافه کردم. سیرم که بهش اضافه کردم برای طعم و خوشبو بودن قلیه و یه طعم بی‌نظیری به من میده. ما جنوبی‌ها خب توی قلیه‌ای که استفاده میکنه، هر ماهی که استفاده میکنیم بیشتر از سیرش استفاده میکنیم، چون واقعا لذت داره و خوشمزه میکنه غذامونه و ما خیلی دوستش داریم. ما جنوبی‌ها واقعا عاشق همچی چیزی هستیم و همچی قلیه‌ای که پر سیر و پرملات باشه. این سبزی شنبلیلمه، همینطور که داره قلیه بول میخوره یه خورده بهش اضافه میکنم، یه خورده یا قاشق غذاخوری کافیه بهش اضافه میکنم و میذارم یه خورده قول بخوره و مزه شنبلیله با ماهی و سیر و سبزی ماهی میکس بشه. وای چه حالی داد به خدا، اصلا حس حالش یه چیز دیگه است. نگاه کنین عشقای من، قلیه هم باید بذارم کلا جا بیفته و طعمی که من دوست دارم رو بهم بده، بذارم مشت بشه. و یه چیز دیگه هم که دارم میخوام بهش اضافه کنم بامیه سبزه.
انقدر به قلیه خب که دارم درست میکنم طعم خاصی میده و بی‌نظیره. ما خیلی که دوست داریم اینجا همچی غذایی بخوریم، چون بامیه منبع ویتامینه. هر ویتامینی که میدونین تو خود منبع بامیه است، بامیه سبزه. بذار اول این قلیه هم جا بیفته یه خورده، من میام بامیه رو بهش اضافه میکنم.